باورش سخته، ولی یه جوری هر مهارتی رو دیگه الان میشه تو کمتر از 1 ماه 30 روز یادش گرفت و من میخوام این روش رو بیام در واقع با هم دیگه یه بررسی بکنیم. بهتون بگم در واقع روشی که خود من انجام میدم برای هر کاری، چه بخوام برنامه نویسی، حالا یه زبان خاصی رو یاد بگیرم، چه برای زبان انگلیسی باشه، برای هر کاری که باشه، اینقدر الان ابزارهای حرفه‌ای دیگه در کنار ما هست که راحت میتونیم کارو بریم انجام بدیم. میخواهیم یه ماهه بریم یه مطلبی رو یاد بگیریم، یه مهارتی رو میخوایم بریم برای یه کاری استخدام بشیم، میخوایم راجع به اون بریم خیلی بیشتر بدونیم، مواردش رو کامل یاد بگیریم، پس مسلما میخوایم از AI استفاده بکنیم، تو شکی نیست. ولی خب خیلیامون دقیقاً نمیدونیم باید چجوری ازش استفاده بکنیم، یا اکثرا برای کارهای خیلی ساده روزمره استفاده میکنیم. ولی خیلی کاربرد داره، خیلی میتونیم با حرفه‌ای کار بکنیم. الان کامل با هم توضیح میدیم و برای اینکه بتونیم خیلی ملموس باشه در واقع این صحبتی که داریم با هم دیگه میکنیم، سعی میکنم با یه مثال واقعی برم، مثالی که در واقع خودم باش خیلی آشنا هستم دیگه. اونم چیه؟ برنامه نویسی. فرض کنید شما میخواید برنامه نویسی هوش مصنوعی یاد بگیرید. این برنامه نویسی هوش مصنوعی رو الان چه جوری شروع میکنید؟ 7-8 سال پیش، 10 سال پیش ما چجوری یاد میگرفتیم؟ میرفتیم داخل اینترنت، استک اورفلو، خیلی جای مختلف سایت‌ها بودن، اینا میگفتن که آقا این روش خوبه، این شکلی خوبه، این آموزش ها رو ببین. ولی اون موقعی که من میخواستم برم، این خیلی باحالا، خب من برنامه‌نویس حرفه‌ای میخواستم برم سر کار برنامه نویسی، خب نرفتم که بگم که آقا من هیچی بلد نیستم، که قبلش بعد یه سری بالاخره میرفتی خودت یاد میگرفتی، فرانت و بک و یه چیزی از سرور رو، بعد اینا همه میرفتی یاد میگرفتی در یه حدی که تازه بتونی بری یه جا کارآموزی بکنی. من برای اینکه به اون لول برسم تقریبا 6 ماه وقت گذاشتم که بخوام فرانت برم ریاکت و ویو رو یاد بگیرم، بک اند بخوام برم جاوا اسکریپت رو یاد بگیرم. بعد اینا خیلی زمان می‌برد و اصلا یه سری مباحث جدیدی بود، اصلا هیچی از اینا نمیدونستم. بعد برنامه ریزی که میخواستم برای این بکنم واسه من خیلی سخت میشد، یه جورایی همش گنگ بود. چرا نمیدونستی آقا با فرانت شروع کنم، برم برنامه نویسی همین رخ سایت هست، آقا خوشگل باشه، تر تمیز باشه، برم با این شروع کنم، برم با بک اند شروع بکنم که یعنی آقا اون مثلا قواعدش و ساختاری که اون سایت داره برم با اون شروع بکنم. بعد از هر کدوم میرفتم یه نوک میزدم، آقا یه تیکه از این یاد میگرفتم، میگفتم خب بذار اونم یاد بگیرم دیگه، از اون یاد میگرفتم. برای همین مسیری که میخواستم یاد بگیرم خب خیلی طولانی میشد، برای اون تایم واقعا کارش نمیشد کرد. حتی اگه یه جایی هم میخواستی بری یاد بگیری، فیزیکی آموزشگاه جایی، اونم همین بود، چون تو در نهایت دقیق نمیدونستی هدفت چیه، میدونستی آقا میخوام برنامه‌نویسی یاد بگیرم برای اینکه به یه جایی برسم، یه حرکتی رو انجام بدم. الان میخوایم راجع به این صحبت بکنیم که آقا اون 6 ماهی که من رفتم برای اینکه به یه لولی برسم که بخوام برم توی برنامه‌نویسی کار بکنم به جایی، تازه اونم کارآموزی ها، نه حالا حرفه‌ای کار بکنی یه پول خوب بهت بزن، سینیور نبودم، برای اینکه به اون لول برسه 6 ماه وقت نمیبره دیگه. این 1 ماه از دید من حد اکثر وقت میبره. چرا دارم اینو میگم؟ چون آقا ما دیگه یک مشاوره حرفه‌ای کنارمون داریم به اسم هوش مصنوعی، فقط باید یاد بگیریم چجوری میخوایم از این استفاده بکنیم، یاد بگیریم چجوری ازش بخوایم، چه اطلاعاتی رو بهش بدیم که بهترین نتیجه شخصی سازی شده. اصلا تمام قشنگی هوش مصنوعی توی در واقع این مدت که هی داره میاد و هی همه ازش صحبت میکنن، بهترین کاری که داره انجام میده چیه؟ دیگه نمیاد یا بگه آقا اگر میخوای این رو یاد بگیرید، یعنی آقا به یه جمعی بخواد بگه این کارو برید همتون این کارو بکنید، نه، میگه آقا علیرضا تو این شکلی نمیدونم تو روز 2 ساعت بیشتر وقت نداری، برنامه نویسی هیچی نمیدونی، کار الانت اینه، یعنی مثلا میگم از سر کار میای خسته هم هستی، پس برای تویی که این شرایط رو داری بیا بشین این شکلی آموزش ها رو نگاه کن و این شکلی برو جلو که بتونی توی 1 ماه به اون نتیجه‌ای که میخوای برسی. یعنی دیگه شخصی سازی شده. من یک مشاوره دارم برای خودم، برای کس دیگه ای نیست. خب یعنی تمام قشنگی هوش مصنوعی اینه، هر کی گفت بهترین چیزی که هوش مصنوعی آورده چیه، بگید این آقا هر حرفی که میزنه برای منه، برای بغلیم نیست، اون بغلی میتونه بره برای خودش طبق شرایطش هر چیزی که میخواد بگه اونم اون نتیجه رو بگه. بیایم یه اصلی رو این وسط بذاریم الان که داریم ما هم صحبت میکنیم. اینجوری فکر کن که یه مشاوره کنارته، برای مشاوره پول دادی، پول کمی هم نداری. چرا دارم اینو میگم؟ که متوقع برای یه مشاوره اگر تو 100 میلیون تومان پول بدی برای 1 ماه که تو رو به اون نتیجه‌ای که میخوای برسونه، ولش میکنی این طرفو و الان فرض کن واقعا به این طرف رفتیم پول دادیم، واقعا ولش نمیکنی، یعنی تو به هر مشکلی بخوری سری میرزش میپرسی و میخوایم توی 1 ماه
ما رو جوری راهنمایی بکنه که آقا ما برسیم به اون برنامه نویسی، به اون لولی که میخوایم. لول هم چیه؟ اون جایی که آقا ما بتونیم بعد از اون بریم یه جایی بگیم که آقا ما میخوایم بیایم یه جایی شروع به کار بکنیم، اینا رو هم بلدیم، برای کارآموزیه، ما رو راه بده، یعنی بتونیم شروع به کار کردن. این حرفی که من دارم میذارم در کل بدونید برای هر مهارتی خوبه ها. اگه بخوای زبان انگلیسی هم یاد بگیری همین کارو باید بکنی. خب هر چیزی رو بخوای یاد بگیری این استراکچر و این چارچوب رو که الان میخوام بچینم طبق همین با هم دیگه از این بعد بریم. یه مورد رو بگم، یه سری کارهایی رو ما با هوش مصنوعی انجام میدیم که نباید انجام بدیم. چرا؟ چون تو ذهنمون اینه که آقا من میخوام یه چیزی رو سرچ بکنم توی گوگل، ذهنمون برای هوش مصنوعی اکثرا همین شکلیه. یعنی فکر میکنیم که باشه من تو گوگل میخوام دنبال لباس بگردم، مثلا می‌نویسم آقا یه تیشرت قرمز میخوام بخرم، سایتایی رو که میره که برم آقا کدوم تیشرت قرمز داره و چیش. ولی برای هوش مصنوعی بچه‌ها دیگه این شکلی فکر نکنید. هوش مصنوعی یکم فرق داره. مثل آدم بهش نگاه بکنید، مثل یه سیستم، مثل یه نرم افزار بهش نگاه نکنید. دقیقاً عین همون مشاوره. آقا من به تو پول دادم، تو دقیقاً بعد اون لباس قرمزی که من میخوام دیگه برام بیاری. نمیتونی بری یه 100 تا بیری بگی اینو انتخاب کن. این همه بهت پول دادم که کار منو راحت‌تر بکنی دیگه. پس میام چیکار میکنم؟ توضیح بهش میدم. اصلا کل هوش مصنوعی به اون توضیحی که میخوایم بدیم بهشه که به ما جواب خوبی بده یا بدی بده. من یه تیشرت قرمزی میخوام که حتی رنگش خیلی قرمز نباشه، یکم به نارنجی بزنه. من اینو میخوام کجا بپوشم؟ برای یه مراسم نمیخوام مثلا برم چون استادیوم. هوش مصنوعی بچه فرقش اینه با اون گوگلی که شما میری سرچ میکنی، کامل باید بگی. هر چیزی که فکر میکنی میتونه کمک بکنه به طرفو باید بهش بگی. خب برگردیم الان روی چی؟ برگردیم روی هم برنامه نویسی که میخوایم. خب اولین چیز آقا من میخوام برنامه‌نویسی یاد بگیرم، یه برنامه بهم بده. اینو اگه به هوش مصنوعی بگیم مسلما برنامه خوبی نمیده. چرا؟ دلیل دارم. یک، آقا باشه میخوای چه برنامه نویسی بکنی؟ با چه زبانی میخوای برنامه نویسی بکنیم؟ خب اوکی زبانم گفت، اصلا برای چه کاری میخوای؟ ما میخوایم برنامه نویسی هوش مصنوعی یاد بگیریم. خب باشه من بعد به هوش مصنوعی بگم چی؟ بگم من میخوام برنامه نویسی هوش مصنوعی یاد بگیرم که چیکار کنم و برای چه هدفی. همه رو بعد ریز بهش بگم که بتونه به من برنامه خوب بده. حالا بیایم یکم جزئیات رو بیشتر بکنیم. چرا؟ چون یه ضرب مسئله خارجی‌ها دارن میگه که آقا the devil is in detail، یعنی آقا هر چی ما ریزتر بشیم توی جزئیات، مشکل کار تو اون جزئیات در میاد. ما هی پراکنده و صحبت بکنیم آقا برید کامل بهش توضیح بدید، موقعی که میخوای ریز بشی تازه میفهمی چقدر به مشکل من میخورم، اینو چجوری بهش توضیح بدم. برای همین خیلی الان دارم سعی میکنم که ریز بشم براتون، یه جوری دقیق بریم جلو که مشخص بشه آقا چه چیزهایی رو باید بهش بگیم. خب آقا بریم برای این برنامه‌نویسی هوش مصنوعی. یک بچه هدفتون رو مشخص بکنید، برای چی میخواید یاد بگیرید. یه موقع است میگه آقا من میخوام برم با یک سری نرم افزارهای کار بکنم. توی اون نرم افزار به من گفته یه مقداری کمی برنامه‌نویسی پایتون بدون، چون برنامه‌نویسی هوش مصنوعی میشه زبان پایتون. یه مقدار کمی من اونو باید بدونم، در این حد بهم آموزش بده. آموزش هایی که بچه بهتون معرفی میکنه خیلی فرق میکنه با اینکه یهو بهش بگی آقا من میخوام پایتون حرفه‌ای یاد بگیرم، برای اینکه اصلا بشینم دیپ لرنینگ بکنم، نمیدونم حرفه‌ای برنامه‌نویسی بکنم برای هوش مصنوعی. اون اصلا آموزشش فرق میکنه، حتی ممکنه تایم بشم کوتاه‌تر و بلندتر بشه. خب پس دیتیل و جزئیات به شدت مهم. من موقعی که میخوام متن بگم الان یه مثال میزنم خیلی باحال متوجه بشید دقیقاً منظورم چیه. من میگم اسمم علیرضا، اسمم ربطی داره بهش؟ نه، ولی میخوام بگم تا چه حد دارم بهش با جزئیات در واقع میگم. اسمم علیرضا، سنم اینقدر. سن رو چرا میگم؟ که بدون آقا مثلا من 16 سالمه و هنوز تو مدرسه‌ام، یا مثلا 18 19 سالمه و تازه رفتم دانشگاه وقتم بیشتره. میدونی یعنی همه اینا مهمه. سنم اینقدره، تو روز اینقدر کار میکنم، توی این ساعت میرسم خونه. واقعا این شکلی بگید توی این ساعت میرسم خونه. 2 ساعت وقت اضافه دارم که بتونم روی برنامه نویسی و یادگیریش وقت بذارم. طبق این به من آموزش بده. هیچ بک‌گراند برنامه نویسی من ندارم، یعنی فکر نکن که چیزی رو میدونم پس از صفر باید بهم آموزش بدی. هدفم چیه؟ میخوام برنامه نویسی هوش مصنوعی رو یاد بگیرم که بتونم باهاش برم جایی سر کار، و حد اکثر هم میخوام توی 30 روز، 40 روز، 20 روز
این رو یاد بگیرم. قبل از اینکه بچه‌ها بهش بگید به من پلن رو بده، بهش بگید نظرت راجع به این چیه؟ آیا چیزهایی که میخوام منطقی هست یا منطقی نیست؟ یهو بهت یه سری توضیحاتی میده، میگه آقا منطقی نیست، تو در روز نمیتونی، مثلا بعد تو یه ماه مثلا تایم خوبه ولی بازم کمه، که اون موقع میگه چی؟ میگه آقا من حد اکثر میخوام یه ماه باشه، 2 ساعتمو اوکی میکنم 3 ساعت توی روز. پلن رو این شکلی بهم بده. و موقعی که میخوای به من آموزش بدی، حتما به صورت ویدیویی باشه آموزشات. برای هر بخش به من یک آموزش بده، به من تمرین بده. من آدمی هستم که باید تمرین بکنم. میبینید چقدر دارم با دیتیل و جزئیات بهش میگم. من آدمی هستم که حتما باید تمرین بکنم تا موضوع رو متوجه بشم. یا نه آقا یه نفر اصلا با فیلم خیلی حال نمیکنه، براش سخته، میگه به من برو پی دی اف پیدا، آموزش‌ها رو به صورت پی دی اف و کتاب پیدا کن، من با کتاب بهتر ارتباط برقرار میکنم. پس موقعی که دارید به هوش مصنوعی صحبت میکنیم، باید بچه اینقدر دیتیل و ریز بریم داخلش. خب من خودم الان برای همه کارم همینا، یعنی مثلا یه لحظه فکر نکن که نه من حالا با یه خط می‌نویسم. جالبه، یعنی من اگه برم الان چیزامو باز بکنم، برای صحبتی که با هوش مصنوعی کردم برای هر موردی، چه بخواد راجع به ترید باشه، چه برنامه‌نویسی باشه، چه هر چیزی باشه، صحبتی که باش کردم، می‌بینی اون حرف اولی که باش دارم میزنم 1 صفحه 2 صفحه دارم بهش اطلاعات میدم. و همه اینا برای چیه؟ که بهترین پلن رو بخواد به من بده که کاملا شخصی سازی شده من باشه. این رو که کامل نوشتید براش میفرستید، آقا یه پلنی بهتون میده، اونو میشینید میخونید. هر چیزی رو از هوش مصنوعی ما قبول نمی‌کنیم. قرار نیست هر چی که گفت که آقا عالی باشه. لینک‌ها رو دونه دونه نگاه بکنید. بعضی موقع ممکنه آقا لینکی به شما میده، لینک خیلی درستی نباشه. همه رو نگاه کردید، شروع میکنید یا انجامش دادن یا از هوش مصنوعی میخواید که آقا اینو برای شما یه تغییری دوباره بده. آقا اینی که به من دادی، من به نظرم یکم سخت میاد، یا به نظرم یکم آموزشاشو بیشتر کنیم، یا به نظرم این خیلی راحته دیگه، من گفتم روز 3 ساعت میتونم وقت بذارم، اینی که دادی من 1 ساعته تمامش میکنم. بریم یکم تعداد آموزشا رو بیشتر کن که سریعتر بتونم یاد بگیرم و هر دفعه هی برنامه جدید بهتون میده. پس میتونی اعتماد بکنی و بخوای اینو به ترتیب بری انجام بدی. آقا برنامه رو احساس کردیم برنامه خوبیه و شروع کردیم به انجام دادنش. روز اول، روز دوم، بعد همون موقع احساس میکنیم که آقا سرعتمون یا تنده یا کند. ببین آقا نه، من با چه سرعت خوبی دارم پیش میرم. الان روز سومم، ولی چون سرعتم بیشتر بوده تا روز پنجمم حتی رفتم آموزششو نگاه کردم طبق برنامه. به جای که همیشه شکلی پیش برید زودتر بخواید تمامش بکنید، آقا من پول دادم برای مشاوره 100 میلیون. آقا این آقایی که اینجا نشسته 100 میلیون براش پول دادم برای مشاوره. پس من یهو میام بهش میگم روز سومه، من تا روز پنجم پیش رفتم. خب برنامه رو بر من جوری درست بکن که اگه قبلا قرار بود تو روز مثلا 30 به لول 60% خوبی برسم، الان به لول بالاتر برسم. چون دارم میبینم سرعتم خوبه، سریع مطالب رو میفهمم، پس خیلی هم برام سخت نیست. بریم یکم برام سخت‌ترش بکن که بتونم بیشتر یاد بگیرم. آقا وسطش به مشکل خوردید، بیا از هوش مصنوعی بپرس، سوال برنامه‌نویسی تو بیا بپرس. به مشکل خوردی و یه مطلبی رو نمیفهمی، بیا بپرس. با این روش و این چارچوبی که بچه الان دارم بهتون میگم و بهتون گفتم، هر آموزشی رو، هر تسکی رو، هر مهارتی رو، هر کاری رو که بخواید برید انجام بدید، خیلی سریع میتونید یادش بگیرید. یعنی دیگه اون میگم بحث همون که من می‌خواستم برام برنامه‌نویسی یاد بگیرم و 6 ماه برای من زمان برد، دیگه واقعا الان 1 ماه میشه و با هوش مصنوعی الان این کارا قشنگ میتونید انجام بدید. بدونید برای هر زبان انگلیسی دقیقاً همین شکلی برای هر موضوعی که می‌خواید همه چیزام توضیح میدیم. آقا من می‌خوام زبان یاد بگیرم، آقا وقت می‌خوام بذارم، آقا اینجوریام، آقا اونجوریام. برای من اصلا لغت مهمه یا برای من نمیدونم گرامر مهمه یا ریدینگ مهمه، رایتینگ، هر چیزی که براتون بیشتر مهمه اونم بهش میگید که برنامه رو اون شکلی براتون بشینه. بعد مثلا یه چیزی مثل چت جی پی تی یا گراک دیگه، حالا باز چت جی پی تی، چون چت جی پی تی فارسی میتونه صحبت کنه ولی گراک نمیتونه، اینا خب مثلا چت جی پی تی تو باش میتونی صحبت کنی، اصلا یعنی خوراک زبانه. میخوای زبان یاد بگیری، برنامه‌تو که گرفتی، روزانه هم قشنگ با خود چت جی پی تی صحبت میکنی. بعد روی اون وایس مودش که میزنی که بر صدا باشه بخوای باهاش صحبت بکنید، همون اولش بهش میگی آقا من الان با تو دارم صحبت میکنم، تو نقش
معلم زبان انگلیسی رو داری، واسه منی که دارم فارسی صحبت میکنم. هر جا اشکال گرامری داشتم، هر جا دیدی خوب صحبت نمیکنم یا هر جا دیدی میتونم جمله بهتری بگم، من رو اصلاح بکن و به من قشنگ بگو باید چی بگم و قشنگ بهت میگه. خب وقتی همه اینا رو داریم، واقعا دیگه بهونه‌ای برای اینکه آقا من نمیدونم چجوری باید برم این موضوع رو، این مطلب رو، این مهارت رو یاد بگیرم واقعا دیگه وجود نداره. خب و با این روش شاید بگم سرعتتون رو حداقل 5 تا 10 برابر میکنید. نمیگم 100 برابر جبیه نشید. همه اینا رو دارم میگم که آقا واقعا دیگه بهونه ای نیست. خب تنها بهونه و این که آقا این برنامه رو نشه اجرا کرد چیه؟ اینه که آقا برنامه رو گرفتی ولی واقعا نری اجراش بکنی، خسته بازی و نمیدونم. خب یعنی دیگه از اینجا بعد کاملا دیگه برمیگرده آقا به شخصیت خودت. چرا؟ چون نمیتونی هم بگی وسطش نه من خب 4 روز انجامش دادم ولی خب دیدم خیلی خوب نیست، به من نمیسازه. اشکال نداره، به تو نمیسازه، پول مگه ندادی بر مشاوره طرف؟ حالا من اسم میارم ولی درسته که داریم با هوش مصنوعی صحبت میکنیم، ولی تو باید این شکلی فکر کنی. بهش بگو آقا من احساس میکنم که آموزشایی که برای من دادی خیلی جذاب نیست، یا اصلا من درست متوجه نمیشم، برای من یکم پیچیده است و داره انگیزم کم میشه. یعنی داری احساست هم بهش میگی در این حد. باحالها احساستو بگو. من خیلی شوق داشتم برای اینکه یاد بگیرم ولی این 4 روزه که اومدم جلو خیلی دیگه باهاش حال نکردم. آموزشایی رو به من بگو یا فعالیتایی رو بگو انجام بدم که جذابیت بیشتری داشته باشه که من بتونم واقعا اینو برم جلو. دوست دارم انجامش بدم ولی خب یکم چیز شدم دیگه، دل سرد شدم. هر چیزی، هر احساسی داری قشنگ بهش بگو، طبق همون بهت برنامه میده. حتی میتونید چیکار کنید، هم چت جی پی تی هم کلاد، البته بیشتر چت جی پی تی، میتونید بعد از اینکه آموزشا رو بهتون داد، یعنی برنامه رو براتون چید، آقا روز اول این کارو کن، روز دوم این کارو کن، تو هفته اول به همچین نتیجه‌ای برس، هر چیزی بالاخره بهتون برنامه داره. یه جمله دیگه زیرش می‌نویسید. خب این در صورتیه که شما میگید به چت جی پی تی گوگل کلندرتون رو وصل می‌کنید، تقویم گوگلتون رو وصل می‌کنید به چت جی پی تی. به چت جی پی تی میگه آقا این برنامه‌ای که برای من چیدی از فردا میخوام اجرایش بکنم، این برنامه رو برای من وارد گوگل کلندر کن. برنامه هم چه شکلیه؟ من هر روز از صبح تا ساعت مثلا 5 بعد از ظهر، 6 بعد از ظهر، 7 بعد از ظهر سر کارم، 7 میرسم خونه تا یه استراحتی بکنم، شده 8 شب. از ساعت 8 شب برنامه رو برای من بچین، ساعت 9:30 تا 10 هم شام میخورم، ساعت 11:30 من میخوابم. پس از ساعت 8 تا 11:30 شب میتونی برای من برنامه بچینی. این پلنی که من دادی رو توی گوگل کلندر برای من بچین که به من خبر بده. آقا سر هر برنامه‌ای شد گوگل هی نوتیفیکیشن میده دیگه، نوتیفیکیشن میده، شما میگه که الان من این کارو بکنم، این کارو بکنم، قشنگ برنامه‌ات هم برات میچینه و یادت هم بره یه نوتیفیکیشن اومد که الان وقتش همچین کاریو بکنی، 10 دقیقه دیگه وقتش همچین کاریو بکنی، برو خودت آماده کن، برو پای سیستم بخوای آموزشو ببینی یا هر کاری بکن. این کاریه که الان من هر آموزشی رو بخوام ببینم، هر مهارتی رو بخوام یاد بگیرم، من کاملا این شکلی یاد میگیرم. برنامه رو میگیرم، شروع میکنم انجام دادن، تمام دیتیل و جزئیات رو میدیدا. یعنی اصلا پیش خودتون نگید نه یه سری حرفا رو حالا من نزنم دیگه، نه هر چی از تو بگید، باید بگی دیگه. اگه واقعا یه پیش مشاوره بری هر چی از تو بهش میگی دیگه که یه برنامه خوب به تو بده، چون داری براش پول میدی. اینم دقیقاً همون. حالا من هی میگم چت جی پی تی، چرا؟ چون چت جی پی تی، کلاد، گراک و جمنای اینا قوی ترینن. شما با هر کدوم کار بکنید اون نتیجه و برنامه خوب رو به شما میده. لول پایین ترش که میام سراغ رایگانان میشه مثل دیپسیک، میشه مثل کوئن، میشه مثل کیمی. اینا رایگانن، چینی هم هستن، از اینا هم میتونید کمک بگیرید. ولی خب یکم به نظر من رفت و برگشت صحبتاتون با اونا بیشتره، چون اونقدر هنوز هوشمند نیستن، با اون پختگی مثلا چت جی پی تی، کلاد یا گراک مثلا نیستن. پس برنامه‌تو بریزید و شروع کنید انجام دادن. این کلا شد فریم ورک و ساختاری که هر مهارتی رو توی کوتاه‌ترین زمان واقعا میتونید برید و یاد بگیرید. مهمترین نکتهش چی بود؟ در واقع یه جوری مثل سخن پایانیه. به کل این فرایند
چه شکلی نگاه بکنید که آقا من یک مشاوره دادم که بهش 100 میلیون تومان برای 1 ماه پول دادم برای اون دوره‌ای که میخوام یاد بگیرم. پس بگیرید اینو ولش نکنید، سوالتون رو بپرسید، مشکلتون رو بگید. به جایی نمیدونم رفتی برنامه رو خواستی عوض بکنی، بهش بگو آقا من این شکلی شدم برنامه‌مو عوض بکن، به تو پول دادم دیگه. همش باید کنار دستت باشه. این شکلی بهش نگاه بکنید، ان شاءالله هر چیزی رو که بخواید یاد بگیرید توی کوتاه‌ترین زمان واقعا میتونید و همه چیز از یه جای بعد دیگه به خودتون و اون تلاشتون بستگی داره. مخلص.